سلام علیکم. سلام برادر گل. برای ایرانیا واکسن میزنن اونجا یا نه؟ آره من چند نفر رو دیدم زدن. واکسن برای ایرانی خارجی نداره، فقط مهم شرایط سنی و بیماری های خاصه. یعنی اگه سن بالای 50 باشه، من دیدم که از 50 تا مثلا 100 سال رو دارن میزنن، 90 سالا، 80، 70 همینجور دارن میان جلو. بس خوبه. اینجا نه، اینجا هنوز برای ایرانیا کار خاصی انجام ندادن. نه اینجا ایرانی و خارجی نداره. شرایط سنی کسایی که اینجا زندگی میکنن بستگی به شرایط سنیشون و مریضی خاص دارن، مثل سرطان و بیماری خاص دارن، پرستارا، بیمارستان ها، تمام اینا واکسن رو زدن. و الان یه نفر مثلا به عنوان مسافر بیاد اونجا، چی تو این شرایط قرار میگیره بزنه یا نه؟ نه نه به هیچ عنوان. اوضاع کار و بار چطوریه؟ ایرانیا خیلی دوست دارن الان برن، الان هوا هم خوب شده. به من خیلی زنگ میزنن میگن آقا کسی سراغ نداری آدم به ما معرفی کنه. میگم آقا ما آدم پرونی، ما به شما آدم معرفی کنیم؟ چه میدونم بعد با کی برید. آره میگن نه تو استانبول هستی، اینا از این داستانا زیاده، ما میخوایم بریم. چرا ایرانی ها اینقدر دارن میرن از ایران؟ یا اینکه مثلا دارن میرن اون وقت چقدر زندگی فرق داره با اینجا؟ آسمون همه جا یه رنگه، فرقی نمیکنه. ولی شما اگه تو کشور خودت موفق باشی اینجا موفقی، اگه موفق نباشی اینجا هم ناموفقی، فرقی نمیکنه. ولی به خاطر شرایط سختی که تو ایران پیش اومده، به خاطر مسائل اقتصادی، بیکاری، بیقانونیایی که وجود داره، خب خیلی از ایرانی‌ها دارن از اونجا میرن به خاطر آینده بچه هاشون. تا اونجایی که من الان تو اروپا هستم چندین ساله، میدونم که خب هر کس سر کار خودشه، کسی به کار کسی کاری نداره، آزادی‌های خودتو داری و در قبال کاری که میکنی مزد میگیری، زندگی روتین و روزمره داری، دغدغه تأمین معاش زندگی تو نداری. در اروپا خوبیش اینه که شما چه کار داشته باشی چه نداشته باشی، یه منبع درآمد یا دولت حداقلی برای همه افرادی که تو جامعه هستن در نظر میگیره و شما در صورتی که کارم نکنی حقوق داری. برای درست. همین مشکلی ایجاد نمیشه، کسی اینجا از کسی دزدی نمیکنه، به خاطر اینکه تأمین در رفاه و مشکلاتی که ایران داره رو اینجا نمیبینیم. مشکلات اقتصادی بیشتر تو ایران باعث فرار ایرانی ها میشه. درست. حالا راه های قانونی اومدن اونجا الان راحت ترین راه کدومه؟ خیلی ها ویزای دانشجویی میان که هزینه های سرسام آوری داره و باید شما یه مبلغی رو تو ایران در سفارت مثلا اتریش که من هستم بذارید، امتحانهای زبانش رو بدید، بعد دانشگاه اینجا به صورت شخصی باید اپلای کنی، یعنی پذیرش رو شخصی خودت باید بگیری. اینجا دانشگاه محور نیست، استاد محوره. یعنی شما باید یه استادی رو پیدا کنی تو رشته خودت و از طریق ایمیل یا تماس‌های مکرر بتونی با اون استاد کانکت بشی و از اون طریق میتونی دانشجویی بیا اینجا. و خیلی دانشجویی میان و بعد تبدیل میکنن به ویزای کاری یا پناهندگی و میمونن دیگه و بر نمیگردن. ولی خیلی سخته، شرایط خیلی سخته الان، به خصوص برای کسایی که بخوان اینو ویزاها رو تبدیل کنن. بیزینس و کاری هم که خیلی مشکله. اروپا زیاد نمیگیره از ایرانیا چون سرمایه های کلون زیادی رو میخواد. حدوداً حداقل 5 میلیون یورو باید شما سرمایه گذاری ملک و اینا بکنی. مثل ترکیه فکر نکنم باشه. 250,000 دلار اینجا. خب با 250,000 دلار اینجا نه، اینجا 5 میلیون، بعضی از کشورها 7 میلیون، بعضی از 3.5 میلیون فرق میکنه. و سرمایه گذاری هم که نمیشه، تنها راهی که میمونه پناهندگیه که ایرانی ها میان و پناهنده میشن. بکنم روش همون قاچاق اومدن راحت ترین، کم هزینه ترینشه. خب قاچاق اومدن کم هزینه ترینشه ولی خطرناک ترینش هم هست دیگه. این راه های قاچاق برم راه های خیلی خطرناکیه و همینجوری نیست. الان خیلی از ایرانیایی که سال 2015 مرزها باز شد اومدن، پشت بعضی از مرزهای مثل بوسنی و کشورهای صربستان اینا همه گیر کردن، تو مجارستان اینا همه موندن، نمیتونن بیان این بر. شما فکر نکن که میای اینجا راحت میتونی زندگی کنی و راحت میتونی همه کار بکنی. نه، شما تا جواب اقامت و اون مشکلاتی که تو ایران داشتی و پناهندگی رو نگیری به هیچ عنوان اجازه فعالیت بهت نمیدن و باید توی
کمپ ها زندگی کنیم. میگن آقا کمپ هم باز به هر حال بهتر از زندگی در ترکیه است. ما اونجا باز حداقل خرج خورد و خوراکمون رو میدن، یه بیمه درمانی داریم. اینجا که الان بیمه درمانی هم دیگه حتی پناهنده های ایرانی تو ترکیه ندارن. نسبت به ترکیه اینش خوبه، ولی در ترکیه شما میتونی مشغول به کار بشی، ولی اینجا شما اجازه کار بهت نمیدن تا زمانی که جواب پناهندگی تو بگیری. تا زمانی که شما جواب نداشته باشی حق کار نداری و خیلی سختگیری زیادی میشه نسبت به کار کردن، چون میگم ما حقوق به شما میدیم و شما حق کار نداری. شما اون چیزی که ما میدیم باید بخوری و زندگی کنی. حقوقی که میدن چقدر هست؟ بستگی داره. در اتریش شما وقتی زمانی که وارد میشی، وقتی خودتو به اداره پلیس معرفی میکنی، شما رو منتقل میکنن بعد از چند روز به یک کمپ های پناهندگی یا پانسیون بهش میگن، یا هتل های. اتریش هتل داره، مثلا هتل ها پانسیون های قدیمی هستن که اتاقاشو تعمیرات کردن و پناهنده ها رو تو اونها قرار میدن و به هر نفر ماهانه 150 یورو پول تو جیبی میدن که اگه به کمپایی بری که صبحونه و ناهار و شام بهت بدن 40 یورو، ولی اگه به کمپایی بری که خودت باید غذا درست کنی 150 یورو نفری میدن تا مراحل دادرسی پناهندگی انجام بشه. خب این مبلغ اون حدی هستش که انسان یه زندگی راحت داشته باشه یا اینکه نه فقط در حد بخور و نمیره؟ نه خیلی کمه، بخصوص اگه اینجا مجرد باشی که خیلی کمه، چون شما درسته که یه اتاق بهت میدن، کرایه خونه نمیدی، پول آب و برق و اینا نمیدی، ولی خب بالاخره تلفن داری، اینترنت داری، بالاخره میخوای خرید کنی، خورد و خوراک داری. اگه سیگاری و مشروب خور باشی که کم میاری، مجبوری که در کنارش یه کارهایی هم انجام بدی. حالا کارهایی مثل چمنزنی، باغبونی، اینا کارهاییه که اینجا میتونی تا یه مینیمومی اجازه کار بهت میدن، خیلی کم، مثلا در ماه نفری 90 تا 100 یورو میتونی مثلا این کارا رو بکنی. اینم مستلزم اینه که کی رسیدگی کنن به پناهندگیت. یعنی پناهندگی شما ممکنه 6 ماه، ممکنه 5 سال، ممکنه 3 سال، هر کی متفاوت پروندهش طول بکشه. و یه قانونی قبلا در اتریش بود، شما وقتی وارد اتریش میشدی میتونستی خونه پریوات کنی، یعنی شما شخصا میرفتی خونه میگرفتی، میگفتی من کمپ نمیخوام بمونم، میری خونه اجاره میکردی. ولی خب اینها میگفتن که ما مینیمم و ماکسیمم چیزی که به شما بابت اجاره میدیم مثلا 220 یورو بابت یه خانواده است و دیگه دست خودته. حالا اگه اجاره میخوای بکنی 500 یورو یه خونه معمولی، دیگه بقیه‌اش باید خودت بدی یا از اون پولی که بابت خورد و خوراک بهت میدن. مثلا یه خانواده 4 نفره، یه زن و شوهر با 2 تا بچه رو اگه بری پریوات کنی تو کمپ باشی، نفری 150 تا میدن 600 یورو در ماه. اما اگه پریوات کنی این 600 تا به اضافه یه 220 تا پول اجاره خونه است، میشه 820 یورو که شما میتونی بری مثلا خونه ای اجاره کنی. ولی خب با 220 تا شما تو اتریش خونه نمیتونی پیدا کنی، حداقل باید 500 600 یا خونه 30-40 متری رو اجاره کنی. در نهایت باید کار سیاه انجام بدن دیگه، یواشکی کار کنن. یواشکی باید کار کنن. خب یواشکی کار کردن هم ضررهای زیادی داره، یعنی اگه پلیس شما رو بگیره و اون کارفرما رو بگیره، که کارفرمای اتریشی که به هیچ عنوان کار سیاه بهت نمیدن چون میترسن 22,000 یورو جریمهشون میکنن. و کارفرماهای ترک هستن که میدن، اونم به صورت مثلا میگن پاره وقت شما رو میگیرن مثلا 2 ساعت، ولی خب سیاه براتون رد میکنن یا میدن. ولی خب اونم خطرناکه، یعنی اگه پلیس بگیره هم شما مبلغ 2,000 یورو حداقل جریمه میشی و اون کارفرما 22,000 یورو جریمه میشه. ترکیه هم همین جوریه، ترکیه هم همین مبلغ، فکر کنم 18,000 لیر کارفرما و 3,500 تا کارگر جریمه میشه اگر که مجوز کار نداشته باشن. البته اینجا پناهنده ها بعد از 6 ماه من شنیدم که میتونن اجازه کار برن بگیرن اگه بدن دیگه. اینجا نه، اینجا تا زمانی که شما جواب نگیری حق کار نداری، مگر اینکه یه کارهایی هست مثل جنگلداری و باغبونی و چمنزنی و سگچرونی و تو میبرن سگو میچرونن یه پولی میگیرن، اینا کارهای سیاهیه که اینجا انجام میدن
و یه پولی دریافت میکنن، وگرنه در غیر این صورت تا زمانی که پروسه شما تو دادگاه‌های اتریش باشه یا پروسه شما در اداره مهاجرت باشه، شما حق کار ندارید. ترکیه هیچ گونه کمکی نمیکنه، یعنی جوری باهات رفتار میکنه که تو در نهایت مجبور باشی یا برگردی ایران یا از اینجا بری. یعنی باهات اینجوری رفتار میکنن که پناهجو در نهایت آسی بشه و بره، یعنی نمیمونه اینجا. و رفتارشون رفتار خوبی، من دوستانی که هستن پناهجو هستن ازشون میپرسم، رفتار خوبی معمولا نداشتن باهاشون و مشکلات زیادی هم اینجا دارن، به خصوص کسایی که در شهرستان ها هستن، چون معمولا کسایی که میخوان بیان ترکیه پناهجو بشن که از طریق سازمان ملل بخوام برن، اینا رو توی شهرهای بزرگ نمیندازن، میندازنشون تو شهرهای کوچیک، مگر اینکه حالا بتونن اجازه بگیرن، حالا بیماری داشته باشن یا ازدواج بخوام بکنن یا اقوام درجه یکشون تو شهرهای بزرگ باشن که اونجوری بهشون اجازه بدن که اینا منتقل بشن برن مثلا استانبول. اما اونایی که این شرایط رو ندارن اصلا نمیتونن از شهرشون خارج بشن و این فرسایشی میشه براشون بعد از 2-3 سال که نمیتونن از شهر بیرون برن. فکر کن یه شهر کوچیک بهت میدن، همه آدما یه جور دیگن، به خصوص اگه از تهران اومده باشی. خب شهر تهران شهر بزرگیه، بیای بری توی شهر کوچیک که حالت شهرستان، حالت روستاه، اونجا خب خیلی اذیت میشن بعد از مدتی و افسردگی و اتریش هم بیماری. همینا، فکر نکن که مثلا اونجاست. اتریش هم سعی میکنه پانسیون هایی رو میندازه شما رو که تو دهات هاست و شما اینجا بعد از 1 سال 2 سال خودت خسته میشی و خیلی رو دیدم که درخواست میدن که ما برگردیم. چرا؟ چون مثلا از یه تهران 10 میلیون نفری اومدن، جای شلوغ اومدن با ایرانی ها و میدونی که ما تو شهرهای 7 میلیون 8 میلیون داریم، ولی خب کل اتریش 8.5 میلیون، بیشتر جمعیت نداره. برای همین شما رو بالای کوه ها، پانسیون های بالای کوه میندازن که خستتون کنن و شما خودت برگه دیپورتی تو امضا کنی و برگردی. و کسایی که مشکلی واقعا تو ایران ندارن، میان این راهو با سختی میرسن، بعد از یه مدت 5-6 ماهی خودشون میرن درخواست میدن که ما رو برگردونید ایران. چرا؟ به این علت که تو جایی که میندازنشون، فکر کن مثلا 15 نفر آدم بالای یه کوه هن و کسی نیست و اونجا بعد از 6 ماه دچار مریضی روحی روانی میشن و خودشون درخواست برگشت میزنن. و این زمانی که تا سال 2015 جنگ سوریه و باز شدن مرزها شد، سرازیر شدن همه پناهنده، حدوداً 2-3 میلیون پناهنده وارد اروپا شد. این باعث شد که اینها ظرفیت این همه پناهنده رو نداشتن و باعث شد که مرزها رو که بستن، اینها رو اسکان اینها با مشکل روبرو شده بودن. حتی من یادم تو فروشگاه های بزرگ مثل لیدل، هوفر، این فروشگاهایی که اینجا هستن، انبارهای اینا رو اصلا چادر زده بودن و پناهجوها رو تو چادر کرده بودن. برای همین خب مثلا شرایطی مثل اون که مثلا شما فکر کن 400 پناهجو بودن که از 3 تا حموم استفاده میکردن. خب این 400 نفر 3 تا حموم شما به مرور خستت میکنه، درگیری ایجاد میکنه، به خصوص این که از همه کشورها میان، از آفریقا، از سوریه، کشورهای عربی جنگ زده، از ایران، بچهای افغانستان و کشورهای مختلف میان با فرهنگ‌های مختلف. همیشه مشکلات اینجوری رو به وجود میاره. شرایط اونجوری نیست که فکر کنید راحته، میایید و الان بهتون میگن آقا بیا بفرما این خونه و اینم سوئیچ ماشینتون رو بفرمایید شرکت برید کار کنید ما 2000 یورو بگیرید. نه، اینجوری نیست. شرایط بسیار مشکله. من دوستانی رو میشناسم که در کشور اروپایی مثل هلند الان مثلا 15 سال تو کمپه، یعنی 15 سال عمرش رفت، جوونیش رفت و توی اتاق داره زندگی میکنه و اینها بعد از مدتی دچار بیماری روحی روانی میشن. درسته. چرا بعضی انقدر پروسه هاشون طولانی میشه؟ علتش چیه؟ بعضی 6 ماه جواب میگیرن و بعضی انقدر طولانی میشه داستانشون. به این علت خب بعضیا نمیتونن اون مشکلات تو ایرانشون رو خوب توضیح بدن و از لحاظ قانونی وارد نیستن به بعضی از مسائل و نمیدونن که چه چیزی اینجا مهمه و چه چیزی مهم نیست. برای همین وقتی میان اینجا در ارائه اون مشکلاتشون که در ایران داشتن توضیح خوبی نمیتونن بیان کنن یا از همه جا صحبت میکنن و اون کسی که از شما اینترویو یا مصاحبه رو میگیره گیج میشه و نمیدونه شما در مورد چی داری صحبت میکنی. برای همین میگه من اصلا قانع نشدم و نظر منفی میده.
و زمانی هم که شما اولین منفی رو تو هر کشور اروپایی بگیری تا چندین سال درگیر اون پروسه پناهندگی دیگه میمونی. و پروسه پناهندگی تو اروپا دو مرحله داره. یه مرحله کیس راهتونه و اینکه چجوری اومدید وارد اروپا شدید، آیا قانونی اومدید غیر قانونی اومدید. یه مرحلهش هم اینه که مشکلتون تو ایران چی بوده. این دو مرحله مهمترین مراحل پناهندگی در اروپا است. اگه شما تو مرحله اول قانونی وارد اروپا شده باشید، مشکلات شما شروع میشه، اصلا به مشکلات ایرانتون بررسی نمیشه. ولی مشکلات راه باعث میشه که شما چندین سال درگیر مشکل راه باشید. الان بهترین راه اومدن بدون راه قاچاق چی هستش که ما در واقع جونمون هم به خطر نیفته، هزینه دانشجویی هم اونقدر نکنیم که پول نداریم؟ ویزاهای کاری وجود داره که شما میتونید با ویزای کاری بیای. مثلا بعضی از رشته ها، بعضی از وبسایت ها مشخص میکنه که مثلا کشور اتریش به چه تخصص هایی نیاز داره. مثلا اتریش نیاز به پرستار داره، نیاز به کسایی داره که از سالمندان نگهداری کنند. خب اینها میتونن با گذراندن دورهای زبان آلمانی 1 سال یا 2 سال تو ایران و درخواست ویزای کاری، پیدا کردن کار، بلندشن بیان اینجا و یه ویزایی داریم به نام ویزای رود وایس رود یا قرمز سفید قرمز بهش میگن، که شما ویزای کاری میگیری و میای اینجا مشغول به کار میشی. بعد از 3 سال مالیات میدی، عوارض دولت رو پرداخت میکنی، تمام هزینه هایی که از درآمدت بوده پرداخت میکنی و میتونی بعد اقامت اتریش رو بگیری. قوانین اتریش به آلمان نزدیکه، درسته؟ تقریبا شبیه همه. آره شبیه همه، ولی تو پناهندگیش تفاوت‌های بسیاری وجود داره. مثلا شما در آلمان میتونی در اون زمانی که تو کمپ هستی شما میتونی دوره‌های فنی حرفه‌ای بگذرونی که به زبان آلمانی بهش میگن آسپیلدون. شما میتونی دوره فنی بگذرونی، ولی در اتریش نه. شما باید بمونی تا جواب بگیری و بعد این دوره. در آلمان شما دوره‌های کلاس زبان رو میتونی رایگان بگذرونی، اما در اتریش یه لول یا سطح خاصی رو بهت میدن، ابتداییشو، ولی پیشرفته‌شو دیگه بهت نمیدن. در آلمان شما میتونی بری کار کنی، بگی من از خودم دارم کار میکنم، حقوق دارم، دیگه احتیاجی به حقوق دولت ندارم. اما در اتریش نه. شما تا زمانی که پروسه پناهندگی یا اون مسائل و مشکلاتی که تو ایران داشتی اینجا دقیقاً بررسی نشه و جواب نگیری، حق این کارها رو نداری. شغلایی که هست برای ایرانی‌ها معمولا چه شغلاییه برای کسی که پناهنده میان پناهنده میشن اونجا میمونن و سالها طول میکشه پروسهشون تا جواب بگیرن؟ بعد از اینکه قبول میشن معمولا سر چه کارهایی میرن اینجا؟ دو حالت داره. اگه شما دوره‌های زبان رو با موفقیت بگذرونی، میتونی تو بعضی از ارگان‌هاش مشغول به کار بشی. اما اگه خب یکم مشکلاتی که ما ایرانی‌ها داریم اینه که کلاس‌های زبان یا اون دوره‌های زبان و زبان آلمانی رو خوب یاد نمیتونیم بگیریم به خاطر مشکل بودن زبان آلمانی، و باید توی شرکت‌ها و کارخونه‌هایی مثل همینایی که گفتم ماشین سازی ها یا کارخونه‌های جنگلبانی ها یا کارخونه‌های تولیدی، بیشتر تو کارخونه‌ای که کار تولیدی و کار یدی و دستی داره باید مشغول به کار بشن. و کسایی هم که هستن من دیدم اینجا مثلا کار نگهبانی، کار مثلا نگهبانی تو فرودگاه ها مثلا برمی دارن، کار دورهای بادیگاردی مثلا میگذرونن، میرن توی این کازینوها بادیگاردهای کازینو میشن، یا بعضیا وارد فشن میشن، اونایی که دورهای مثلا بدنسازی میگذرونن، بعضیا میرن دورهای فشن و لباس و مد و اینا میگذرونن. ولی بیشتر کاری که من میبینم خارجی انجام میدن برای شرکت ها و کارخونه هایی که کار تولید دارن. بچه ها و نسل های بعد همیشه موفق تر از پدر مادرایی هستن که مهاجرت میکنن. الان هزینه زندگی در اتریش برای یه خانواده مثلا 4 نفره به صورت یه زندگی خوب و نرمال که تفریح هم حداقل ماهی یک دفعه داشته باشن چقدر هستش؟ بستگی به شهری داره که شما توش زندگی کنی. یعنی خب شما وقتی اگه تو پایتخت وین باشی، یه خونه ای که مثلا 40 متری یا 50 متری، بستگی داره به اون محیطی که داری توش زندگی میکنی. مثلا خوبی اتریش اینه که قیمت خونه ها رو دولت مشخص میکنه، یعنی شما حق این که بیشتر از اون پول بگیری یا نداری.
مثلا میگه خونه های قدیمی در مثلا شهر وین مبلغش باید مثلا متر مربعی 7 یورو باشه. خونه های نوساز در شهر وین مبلغ مثلا نوساز باشه متر مربعی 10 یورو اجارشه. مثلا شما اگه یه خونه 80 متری بگیری 800 یورو بدون آب و برق و اینا باید بدید، هزینه بدید. و 100 یورو هم هزینه برق و اینا باید بدید. 900 یورو بابت 80 متر باید پرداخت کنه. در شهرهای دیگه مثلا سالزبورگ، اونجا هم شهر گرونیه، اما شهرهایی داره مثل گراц، فورآلربرگ، شهرهایی که جزو پرجمعیت ها نیست اما رتبه های 2 و 3 و اینا داره و بیشتر شهرهای صنعتی هستن. اینجاها شما درست خونه های بزرگتر از وین میگیری چون جمعیت کمتره، خونه راحت‌تر پیدا میشه، اما هزینه‌ای که میکنی دوباره در مجموع شاید مثلا به جای 80 متر میتونی یه خونه 90 متری بگیری، 10 متر بیشتر بگیری، ولی همون پرداختی رو باید انجام بدی. و خب بالاخره یه خانواده‌ای که اگه میخواد واقعا در سطح عالی زندگی کنه، شما با 2 نفر اگه زن و شوهر کار کنن میتونن خیلی راحت زندگی کنن. 1 نفرم اگه کار کنه، چون ماهی حداقل 1500 تا 1600 یورو اگه هفته 40 ساعت کار کنی، اینجا حداقل حقوق توی شرکت ها بهت میدن و بچه هم تا 18 سالگی بستگی داره تا 200 یورو نفری پرداخت میشه بهشون. برای همین مثلا اینجا کمک هزینه اجاره خونه هم داری، بهت مثلا ممکنه اگه کار نکنی 190 یورو بابت اجاره بهت کمک کنن. هزینه های اینجوری دولت زیاد بهت کمک میکنه، بابت تحصیل بچه کمک میکنه، چون تحصیل همه چی اینا در مدارسشون رایگانه، ولی یه پولی بابت بچه میده، یه پولی بابت تولد بچه میده، یه مرخصیه خاصی میده. 2 ماه در سال حقوق اضافه داری، یه دونش به خاطر تعطیلات تابستونیه، یه دونش به خاطر کریسمسه. برای همین شما با اون هزینه های زندگی تو جور میکنه. اما اگه 2 نفری کار کنن، خب خیلی زندگی راحت و سالی 2 دفعه مسافرت رو داری. شما اگه امروز من بیکار بشم و تو خونه بشینم، میدونم که دولت میاد به خاطر بچه‌هام یا خودم میگه برای اینکه این دزدی نکنه، برای اینکه این شکمش سیر باشه، یه حداقل حقوقی رو برای در نظر میگیره. خب الان اتریش نزدیک 1 سال در لوکداون به سر میبره و دائما داره شهرهای تعطیل میشن، ولی خب میدونی که خیلی بیکار شدن تو اتریش. ولی این توزیع عادلانه ثروت باعث شده که اینها راحت باشن. سرمایه دار مالیات بیشتری میده و کسایی که کار نمیکنن از این مالیات استفاده میکنن. این بهترین روش حکومتداریه که اینها دارن به نظر من. به عنوان حرف آخر، کسایی که تو ایران راحت زندگی میکنن خودشونو تو این برنامه‌های مهاجرت نندازن به هیچ عنوان، چون اون صمیمیتی که دور خانواده وجود داره تو اینجا وجود نداره. اما اگه میخوای برای آینده بچه‌هات نقشه بکشی و اونها راحت زندگی کنن، من میگم بیاین، همه بیان و اینجا زندگی کنن. اینجا زندگی خیلی راحت تر از ایرانه و دغدغه‌های کمتری نسبت به ایران داره. براتون آرزو موفقیت میکنم هر جا که هستید. از اینکه وقت گذاشتید با ما و دوستان صحبت کردید ممنونم. تا برنامه حالتون دیگه. باشم، قربونتم، فدات شم، خدا. خداحافظ شما. خدا